اگر که تا هنوز هم در خواب غفلت هستید، دولت مردان تاجیک، علمای تاجیکستان که از این ظالمان دفاع می کنید، از الله اگر نمی شرمید، از پیامبر صلی الله علیه و سلم اگر نمی شرمید، از امام ابو حنیفه اگر خجالت نمی کشید از دستورات این امام بزرگوار که در زندان حکام به خاطر دین خدا جان خود را داد. شما که ادعا می کنید حنفی هستید، پیرو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه هستید، از امام اعظم یاد بگیرید که چگونه در مقابل ظلم، در مقابل ستم قیام کرد. حاضر شد که در زیر شلاق ها جان بدهد، حاضر شد که جان خود را فدا کند، اما منصب حکومتی را قبول نکرد. من نمیخوام از آیات قرآن بگویم که دهها بلکه صدها آیه قرآن هست در این مورد، از احادیث پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم که صدها هزارها حدیث هست در مورد این که نباید با ظالمان یک دست شد، نباید با ظالمان همکاری کرد، نباید با ظالمان همیاری کرد. حداقل از امام مذهب یاد بگیرید. جناب سید مکرم، شما که به ما میگید که اینهایی که ما میگیم دروغ است، در این برنامه من کمتر صحبت کردم، من هیچی نگفتم در مورد مشکلات تاجیکستان. آیا همه این کسانی که تماس میگیرن همه اینا دروغ میگوین؟ آیا این ملتی که امروز از طریق تلفن، از طریق اسکایپ شکایت میکنن از ظلم و از جنایتی که بر علیه این ملت صورت گرفته، آیا اینها همه دروغ میگوین؟ اگر واقعا حنفی هستید و پیرو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه هستید، از این امام بزرگوار یاد بگیرید که حاضر شد در زیر شلاق‌های حکام جان بدهد، اما حاضر نشد که منصب حکومتی را قبول بکند، زیرا نمیخواست در کنار حکومتی قرار بگیرد که به کسی ظلم شود، نمیخواست در کنار حاکمی قرار بگیرد که به کسی ظلم شود. امروز متاسفانه شما برای این حکومت چهره دینی ساخته اید. امروز مردم میگویند جناب مفتی تاجیکستان عالم دین است، فلانی فارغ التحصیل فلان دانشگاه اسلامی است که رئیس فلان کمیته دینی شده است. از خدا بترسید. اگر دستورات و فرامین الله و رسولش رو فراموش کرده اید، حداقل با وجدان خودتون بشینید محاسبه بکنید، نفس خودتون رو محاسبه بکنید قبل از این که الله سبحانه و تعالی انتقام این ظالمین رو از شما بگیرن. در همین همسایگی شما در افغانستان دیدید که الله سبحانه و تعالی با ظالمین چگونه رفتار کرد. همونایی که در کنار ظالمین قرار گرفتن، همونایی که همین کسی که قشون سرخ اتحاد جماهیر شوروی رو به افغانستان آورد، در سرحد ترمز جان داد، با مرض سرطان جان داد، همین روزها یک آمپول براش نفرستادن، دارو براش نفرستادن، اجازه دخول ندادن، همونجا جان داد در حیرتان، همونجا دفن شد. عاقبت کسانی که در خدمت ظالم ها، در خدمت فاسق ها، در خدمت حکامی که به ملت خودشون ظلم میکنن قرار بگیرد، عاقبت اونها این گونه خواهد بود. بترسید جناب مفتی تاجیکستان، جناب رئیس کمیته دین تاجیکستان، علمایی که در کنار این دولت قرار گرفتید و از ظلم این دولت حمایت میکنید، بترسید از روزی که یک وجب خاک در تاجیکستان پیدا نکنید که در اونجا پنهان شوید. از سرگذشت قذافی عبرت بگیرید. 10 سانتی متر خاک در لیبی پیدا نمیشد که قذافی در آنجا پنهان شود. از زیر لوله فاضلاب بیرونش آوردن و اعدامش کردن. از اون روز بترسید. میگن شاعر معروف افغانستان استاد خلیل الله خلیلی میگه که دولت از نیروی ملت شد پدید، وای بر آن دولت که ملت را ندید. وای بر آن دولتی که به ملت خود ظلم می کند، وای بر آن دولتی که با الله و با رسولش می جنگد، وای بر آن دولتی که خانه های خدا را، مساجد خانه های الله سبحانه و تعالی مردم را از اونجا منع می کنند. بترسید از روزی که گرفتار قهر و غضب ملت شوید و در اون روز کسی به شما رحم نخواهد کرد. نه شهادتنامه شما به درد شما میخوره، نه مدارک تحصیلیتون به دردتون میخوره، نه این کرسی ها و مناصبی که دولت به شما داده به دردتون میخوره، نه اون پول هایی که از رحمانوف میگیرید به دردتون میخوره. در اون روز
این غضب ملت شریف تاجیکستان خواهد بود که با شما معامله میکنه و شما رو محاکمه میکنه. بترسید از اون روز. aman